اجازت رو داشتم. لیلا به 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 لیلا جان نه شمالی بود یاد چرخنه دوتاش میشه کره کنده دو نارگیل و مرده و شکلات شیرین میخواد شیرین میخواد آره زردالو خوبه ماست چکیده است کافیه چکیده بزن نمک جانم دونه 50 یه دونه هم شکره آبلانم این سه بیاری بطن میگم بزنید الان دستم خالیه این حساب کنم یه لحظه رمز آقا 39 میشه بفرمایید ساندویچ کبابمو 4 تیکت بده ها خوردی خوشمزه نبود بیا پولتو پس بگیر پیاز یخنی. پیاز خام پیاز خامان
بعدم که صبح دوباره رسیدیم بعد گفتم بریم
نه؟ واقعا